به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نویه شومنصور عریضه مرد 44 ساله ساکن نویه مذکور وارد گردیده است که 26 ینور سال 2023 هنگامی در فرودگاه شهر دوشنبه قرار داشتنش با روی فریب مردان 36 و 37 ساله ساکنان شهر دوشنبه و نویه خراسان به باوریش در آمده از او یک عدد автомашин تمغه تویوتا کمری را به مبلغ 255,000 سومونی گرفته وعده دادند که مبلغش را در مدت کوتاه پرداخت میکنند، اما گمان بر شوندگان автомашин مذکور را به مبلغ 200,000 سومونی فروخته مبلغش را به منفعت شخصیشان صرف کردند. این چنین به شعبه وزارت کارهای داخلی یک در نویه شومنصور عریضه مرد 26 ساله ساکن همین نویه وارد گردیده است که 18 دکبر سال 2023 هنگامی در حدود نویه شومنصور قرار داشتنش مرد 29 و جوان 25 ساله ساکنان شهر دوشنبه با روی فریب به باوریش در آمده از او یک عدد автомашин تمغه مرسدس بنز را به مبلغ 250,000 سومونی گرفته وعده دادند که مبلغش را در مدت کوتاه پرداخت میکنند، اما نامبردگان автомашин مذکور را ارزانتر فروخته مبلغش را به منفعت شخصیشان صرف نمودند. اوید بین حادثه ها تفتیشات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخلی در نویه خراسان با عریضه زن 28 ساله ساکن نویه مذکور مراجعت نموده است که 4 اپریل سال 2024 شخصان نامعلوم با روی پنهانی وارد آشخانه اکمل واقع در جماعت دیات غله‌آباد همین نویه شده از داخل جزدانش 4500 سومونیش را دزدیده از جای حادثه غیب زدند. در نتیجه گذراندن چاره‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معاین کرده شد که جنایت مذکور را زن 43 ساله ساکن نویه خراسان صادر نموده است. اوید به این حادثه تفتیشات ادامه دارد.